لیپتون برای شما و به دلخواه شما. لباساشو مدلای جدید، برو برو درسته، برو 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 درسته، برو برو درسته، برو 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 درسته. چشای ما قدرتمندم، دوربینا دقتمندم، همه چیزو فیلم میگیره، اینو قبول کن از بنده. بس دیگه خودتو نگیر، باحال باش بیا تو نزدیک، که اگه با همه بخندیم دیگه بس پروژه رو میبندیم. برو فرش قرمز شیک شیک صدای لنز، بره تزه بره ایده، دنبال یه چیز جدیده. برو فرش قرمز شیک شیک صدای لنز، یکی عجیب یکی غریب، لباساشو مدلای جدید. برو برو درسته، برو برو درسته، برو برو درسته، برو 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 درسته، برو برو درسته، برو برو درسته، برو برو درسته، برو برو درسته. سلام، در 34مین جشنواره و فستیوال فیلم فجر هستیم با برنامه فرش آبی. دو تا مهمون خوبم داریم. عادتشه ها، هر برنامه‌ای که میره مال خود، هر برنامه هم عادت داریم. ما فرش آبی برنامه منه، فرش قرمز برنامه تو. حالا اینجا فرش آبیه، من یه ذره ماشه کورنگی هم دارم. نه الان که دقت کردم همون قرمزه، پس فرش قرمز. باز که شد برنامه شما، پس من چیم؟ تو نیما، نیما خندبانه، شعبان نژاد، نیما شعبان نژادی پیش ما نشستی، میخوایم که ذرات سوال کنیم. ببخشید من الان مهمون شما عیانا یا من متوجه نمیشم. راست مهمونم. سلام عرض میکنم خدمت بینندگان سایت آپارات، خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتونم و بفرمایید. تو شما فرماییدید، ولی یه ذره بیشتر از خودتون بگین، از کاراتون. دیدین چقدر بامزه این؟ همین تمرین شده بود کلی. فیلم دیدی امسال؟ فیلم؟ بله، فیلم خارجی دیدم چند تا. چند؟ مگه فیلم خارجی هم داره اینجا؟ تو جشنواره؟ نه خونه دیگه. آها خونه. شما جشنواره خونتون برگزار میکنی؟ تو جشنواره رو نپرسی فیلم دیدی؟ گفتی فیلم دیدی، گفتم خب الان تو جشنواره نشستیم، من طبقه دوم سینما. تو جشنواره هم دیدم آواز گنجشکا رو دیدم، کار آقای مجیدی. خب آها اون سالها قدیم دیگه نیومدم فیلم ببینم دیگه. بعد از اون نیومدی؟ نه. دعوت کردم سرت شلوغه. من سر یه اجرای تئاترم الان درگیر اونم. بگو که ذره بدونن. خشم اجدها. نیستوش ما این دیگه. کاریه کار علی احمدیه، خیلی هم الان پرفروشه، فکر کنم الان پرفروش ترین تئاتر حال حاضر روی صحنه باشیم. نه به خدا زیاد تماشاچی داره. می‌بینیم. مامان بیشتر عزیز می‌کنی یا بابا رو؟ من هفتگی دیگه، یه مثلا یه هفته مامان یه هفته بابا، ولی مثلا روزای زوج و فردم کردم. یا دو هفته هم ممکنه هیچ که اذیت نکنم، نباشم اصلا راحت. آپاراتو فالو میکنی؟ آپاراتو فالو میکنم، کلیپ های خودم رو دیدم توش، فقط کلیپ های خودم که هی بازدید کننده بگیره. آره تی چقدر اوبره این همه چیز تو آپارات. بعد تیتراج ما رو هم دیدی؟ تیتراجتون دیدم، خیلی باحال بود. از آلبوم چه خبر؟ آلبوم عشق صورتیو داریم روش کار میکنیم، به زودی میاد تو بازار. 23 تا ترک داره، ترک یه آلبوم میده قبل بازیگرا. فسفود چی؟ فسفود هم دوتا داریم راه اندازی میکنیم. آره غیر اون یه دونه دیگه، یه دونه غذای خوشمزه، طبق غذای خوشمزه. بله که هم داریم رستوران ایرانیشو راه میندازیم، هم چیز برگر و هم برگر هم اونور میدیم. اونور میخواستم یه جاجه چیز بپرسم ازت. ورزش؟ آها ورزش میکنی؟ اسکیت.
اسکیت. اسکی هم نه اسکیت. هیچ کی دیگه نمیره. اسکیت کی دیگه میره؟ ورزش میکنم آره. ورزش میکنی؟ حرفه‌ای یا همین؟ موتور سواری میرم. آفرود میرم. اسکی میرم. هرچی ورزش گرونه میرم. گلف میرم. ببین خودتو بستی ها با خندمانه. میگن نیما خودشو بسته. والا دیگه یه ویلا تو موناکو که دیگه بستن نیستش. اونم که هی گیر میدن، یعنی من مشکل رفت آمد. چرا داری میری؟ آره دیگه نه. یه ویلای کوچیکی تو موناکو گرفتم در حد 4-5000 متر. دیگه همونجا میرم دیگه. یعنی کاسر کار نباشم اونجا میرم. قرار شد شما بیاین که آره آره ما تابستون میایم. واجن بگو. میخوای چیزی بگی؟ اینجوری که تو میگی یعنی اگه یه خاطره نداری برام بگی. من واقعا ولی هیچ وقت من هیچ خاطره تعریف نکردم، ولی یه خاطره تعریف کنم. بگو بگو. از اینکه ببین من طولانیه چقدر؟ بگو. داری بگو. در میارین دیگه فوقش می‌ریزید. هر چی می‌خوای. بعد تو هر ببین چرا؟ تو هر چی می‌خوای بگی بگو، چون اینجا آپاراته. آره اوکی. باش. هر چی می‌خوای. خب. ببین من چیز بودم، من تو مدرسه خیلی شرور و اینا بودم، بعد چیز بود مدرسه‌مو عوض کردن اینا، بعد من متولد آلمانم، بعد چه افتاد تو مدرسه که این آلمانیه. خب بعد توی مدرسه غیر انتفاعی رفتم راهنمایی، بعد هی همه میگفتن از این بچه درس خوناست و اینا، بعد خیلی شبیه درس خون بودم، یعنی اداشو در می آورد، خیلی معلوم بود درس خونم و فکر میکنن خارجی هم هستم. نه دیگه تخش بودم، نمیرسیدم اصلا درس بخونم. اصلا دانشگاهی نه ذره خوب شدم. بعد آقا ما رو بردن توی یه کلاسی بغل مثلا بچه درس خونترین آدم مدرسه، سرش اینجوری بود، یعنی مثل توپ چیز بودش، بیسبال. آره توپ بیسبال اینجوری کشیده بود. بعد آره نشوندن بغل اونو. منم 4 ماه از سال گذشته بود مدرسه‌ام عوض شده بود، یعنی نمیدونستم که اصلا کجای درسم الان چی قراره چه. اونام نمیدونستم تو شروری نمیدونستن. من نشوندم بغل اونو، اونم چه افتاده بود که درس خونه و کارشو بلد و اینا. امتحان اول من یک سوال تو صندوقچم پر شالم داشتم جواب دادم، 19 تا دیگه از رو اون دیدم. خب بعد من شدم 20، اون شد 19. ببین بعد همه مدرسه اینجوری بودن که این چه عجوبه یه دیگه که از این تو بیسبال بیشتر بلده. امتحان بعدی یکی میخواست از رو دست من تقلب بکنه، بعد منم برگم اینجوری گذاشته بودم که مثلا ببین دیگه اینا. بعد ناظر گفت بیا بشین عقب، داره ارو دستت میبینه. ولی مثلا من 15-16 نمره رو از اون دیده بودم. اون شد 20، من شدم 16. امتحان بعدی واسه اینکه کسی از دست من تقلب نکنه اصلا سقل جشیم عوض شد، بردنم اون تایی کلاس نشوندن، من شدم 7. خب اون موقع فهمیدن که 2 هفته نگذشت کلاس تقویتی تا 8 شب میموندم. یعنی هیچ کاریزمایی دیگه نداشتم. یعنی 1 هفته فقط تونستم تو مدرسه. دیگه هیچکی بغلت نمیذاشت. نه نمیگفت اصلا. دستم رو شد دیگه. 7, 6, 4, 3 بودم. 2, 1 بریم. بریم. به خاطر تموم کرد. تو این شهر همه نویسندن. داستان خودشونو می نویسن، داستانایی که شاید هیچ وقت شنیده نشه، داستانایی غیر کلیشه، اونا که هیچ ربط نداره به گیشه، بکرنه ساخته این آدمای پر از فکرن، اونا که فقط میخوان بگذره، منتظرن یکی بهشون ثابت کنه که فردا از امروز بهتره. تو هم یکی از اونایی، با یه ذره فرق چه فایده داره الکی بخنده لب و تو الگوی نقطه توجه سینما، وظیفت بدون این قلبای یخ زده رو بدی تکون، نور ته تونل رو بدی نشون. تو هنرمندی، فقط هنر خودتو رو خوکشون، از سیاه سفید بساز، پلک نزن، ببین با چشم باز، اگه خودتو جدا میدونی اشتباس، نگاه نکن جا پات رو فرش قرمزاست، نگاه نکن.